یک جمله در یکی از قدیمی‌ترین کتاب‌های ریاضی کلیدی بود برای درک جهانی که توش زندگی می‌کنیم. کتاب اصول اقلیدس بیشتر از هر کتابی بجز انجیل منتشر شده. این کتاب به مدت بیش از 2000 سال مرجع اصلی ریاضی بود. اما در تمام این مدت ریاضیدانان نسبت به یک جمله تو این کتاب شک داشتن و به نظر می‌رسید که این جمله اشتباهه. ولی در نهایت برخی از بزرگترین ریاضیدانان فهمیدن که اقلیدس در مورد این جمله نه تنها اشتباه نکرده، بلکه داستانی فراتر از اون چه فکر میکنن در این جمله وجود داره و این جمله باعث کشف جهان عجیب و جدیدی از هیچ شد. من سبام و اینجا متبازه. اینجا هر چیزی که یه ربط به ریاضی داره میتونید پیدا کنین. پس اگر ریاضی باز هستین کانال رو سابسکرایب کنین و اگر ویدیو رو دوست داشتین لایکش کنین. حدود 300 سال پیش از میلاد ریاضیدان یونانی اقلیدس یک پروژه عظیم رو آغاز کرد. اقلیدس تلاش کرد تمام ریاضیات شناخته شده تا زمان خودش رو خلاصه کنه و حاصل اون کتابی بود که همه چیزهایی که هر کسی در مورد ریاضی میدونست در اون گنجونده شده بود. مسلماً کار آسونی نبود. قبل از اقلیدس ریاضیدان‌ها می اومدن یه چیزی رو ثابت کنن توی یه حلقه بی‌پایان گیر می‌کردن. مثلا می‌خواستن ببینن که چرا زوایای داخلی مثلث 180 درجه است. خب اگر دو خط موازی داشته باشین، خب همینجا صبر می‌کردن میگفتن که خب چرا دو خط موازی اصلا وجود داره؟ خب برای اینکه بتونیم مربع بسازیم. خب چرا مربع وجود داره؟ و این پرسش و پاسخ‌ها میتونست تا بی‌نهایت ادامه پیدا کنه و به نتیجه‌ای نرسه. اقلیدس اومد کار همه رو راحت کرد. اون گفتش که کافیه بیایم چند مورد ساده و اساسی رو به عنوان یه حقیقت قبول کنیم و بعد اسم اونا رو بذاریم اصول و بر اساس این اصول میتونیم قضایا رو یکی یکی ثابت کنیم و ریاضیات رو با استفاده از منطق بسازیم، به طوری که تا زمانی که گزاره‌های اولیه درست باشن هر چیز دیگه‌ای که از اونا نتیجه میشن قطعاً درستن. اقلیدس سری کتاب‌های 13 جلدی خودش رو به اسم اصول منتشر کرد. در این سری کتاب‌ها 465 قضیه که شامل تقریباً تمام ریاضیات شناخته شده تا زمان خودش بود رو اثبات کرد. تمام این قضیه‌ها فقط به چند تعریف و 5 اصل بستگی داشت. جلد اول کتاب با تعاریف پایه مثل تعریف نقطه و خط و سطح شروع میشه. در تعریف نقطه نوشته که نقطه چیزیه که هیچ جزئی یا هیچ بخشی نداره. خط یک مسیر یا طول بی‌پایانه بدون عرض یا ضخامت. اقلیدس میگه که خط مجموعی از نقاطه که از دو جهت امتداد دارن و سطح یه صفحه‌ایه که دو بعدیه و طول و عرض داره ولی ارتفاع نداره. در تعریف خط راست هم نوشته کوتاه‌ترین فاصله بین دو نقطه و به همین صورت اون 23 تا تعریف رو ارائه میده و بعد از تعاریف میره سراغ 5 اصل. 4 اصل اول خیلی ساده ولی اصل پنجم همون چیزیه که باعث کشف جهانهای عجیب شد. اصل اول میگه که اگر 2 تا نقطه داشته باشیم میتونیم یک خط مستقیم بین اونها رسم کنیم. اصل دوم میگه که اگر یک خط مستقیم داشته باشیم اونو میتونین بی نهایت ادامه بدید. توی اصل سوم میگه که با داشتن یک مرکز و یک شعاع میتونین یه دایره رسم کنین. و اصل چهارم هم میگه که همه زاویه‌های قائمه برابرن. و اما اصل پنجم، اگر خطی دو خط دیگر رو قطع کنه و مجموع زوایای داخلی سمت یک طرف کمتر از 180 درجه باشه، اون دو خط در همون سمت قطع میشن. آره، این اصل در مقایسه با 4 تا اصل دیگه خیلی پیچیده است. 4 اصل دیگه انگار یه جمله‌ن ولی اصل پنجم تقریباً یه پاراگرافه. و همین اصل باعث شد که ریاضیدان‌ها فکر کنن که اقلیدس اشتباه کرده که اینو جزء اصول قرار داده، چون به نظر میرسه که خودش یه قضیه است و میشه ثابتش کرد. اینجا بهتون بگم که وقتی ما توی ریاضیات به یه چیزی میگیم اصل، یعنی اون چیز رو بدون اینکه نیازی باشه ثابتش کنیم میپذیریم و از طرفی اگر به یه چیزی میگفتن قضیه، اون زمان باید میتونستن با اصول اقلیدس ثابتش کنن. و اینجا اگر میخواستیم اصل پنجم رو به عنوان یک قضیه در نظر بگیریم، باید میتونستن با 4 اصل اقلیدس رو ثابتش کنن. پس خیلی ها سعی کردن این کار رو بکنن و برخی از ریاضیدانایی مثل پتولیوموس
و پروکلوس فکر میکردن که موفق شدن این اصل رو ثابت کنن، اما در واقعیت اینطور نبود. در واقع تنها کاری که اونا کرده بودن این بودش که اصل پنجم رو جور متفاوتی بیان کردن و یکی از این بیانها این بود که اگر یک خط و یک نقطه خارج از این خط داشته باشیم، اون موقع میتونیم فقط و تنها فقط یک خط موازی با خط اول از اون نقطه بگذرونیم. به همین خاطرم هستش که اصل پنجم رو به عنوان اصل توازی میشناسن. خب وقتی که روش اثبات مستقیم شکست خورد، ریاضیدانایی مثل ابن هیثم و عمر خیام رویکرد متفاوتی رو امتحان کردن و اونم اثبات غیر مستقیم یا برهان خلف بود. طبق این اثبات 4 اصل اول رو همونطوری که هستن میپذیریم، اما فرض میکنیم اصل پنجم نادرسته. حالا با 4 اصل دیگه این اصل جدید یعنی نقیض اصل پنجم رو ثابت میکنیم. اگه به تناقض برسیم میفهمیم که نقیض اصل پنجم نادرسته و تنها گزینه‌ای که باقی میمونه اینه که نسخه اقلیدوسی از اصل پنجم درسته. بریم سراغ اثبات غیر مستقیم این اصل. این اصل میگه که از یک نقطه خارج از یک خط فقط و فقط یک خط موازی با خط اول میشه رسم کرد. پس برای نقض این اصل 2 حالت پیش میاد. حالت اول این که هیچ خطی نشه از اون نقطه رسم کرد که این حالت سریع رد میشه چون با اصل دوم در تناقضه. حالت دوم هم اینه که بتونیم بیش از یک خط موازی از این نقطه رسم کنیم. حالا اونا باید حداقل یک تناقض بین نقیض اصل پنجم و 4 اصل اقلیدوس پیدا می‌کردن. ولی مشکل اینجا بود که تناقض کجاست؟ اونا تو این اثبات هم به شکست خوردن. در مجموع ریاضیدانا بیش از 2000 سال تلاش کردند اصل پنجم رو ثابت کنن، ولی همه‌شون شکست خوردن. در سال 1820 یانوش یا یوهان بولیای یک دانش آموز 17 ساله بود که روز و شب خودش رو صرف حل این معما کرده بود. به طوری که پدرش که خودش هم یک ریاضیدان بود با نگرانی برای اون نوشت که نباید به این مسیر موازی ها وارد بشی. من این راهو تا انتها رفتم. این معما مثل یه شب بیپایانه که تمام نور و شادی رو از زندگیت میگیره. از تو خواهش میکنم از علم موازیات دست برداری و از تجربه من بیاموزی. اما یانوش به حرف پدرش گوش نکرد و پس از سالها متوجه شد که شاید اصلا نباید اصل پنجم رو الزاماً با 4 اصل دیگه ثابت کرد. بولیای دنیایی رو تصور کرد که در اون میشه بیش از یک خط موازی از یک نقطه رسم کرد. اما چه جوری؟ خب اون این کار رو با یه سوال ساده شروع کرد. کی گفته که حتما سطح باید صاف باشه؟ روی یک سطحی مثل این میشه بیش از یک خط موازی از یک نقطه رسم کرد. اما صبر کنین، این خط که خط مستقیم به نظر نمیرسه. خب میتونیم برگردیم به این سوال که به چی میگیم خط مستقیم؟ خطوط مستقیم کوتاه‌ترین مسیر بین 2 نقطه هستن، ولی روی این سطح مسیرها کوتاه‌ترینن ولی خمیده به نظر میرسن چون خود سطح خمیده است. بذارید یه مثال آشناتر براتون بزنم که بهتر متوجه بشین. هواپیماها همیشه سعی میکنن کوتاه‌ترین مسیر بین 2 تا شهر رو پرواز کنن و اساساً در خط مستقیم هم پرواز میکنن. اما وقتی از دور به این مسیرها نگاه میکنیم مسیرها مستقیم به نظر نمیرسن چون سطح زمین صاف نیست. اینم بدونین که به کوتاه‌ترین مسیر روی یک سطح منحنی هم میگن ژئودزیک. اما بولیای به دنبال چیزی بیشتر از حل این معمای باستانی بود. تو سال 1832 درست 9 سال بعد از کشف دنیای جدید و عجیب ریاضیاتیش یافته‌هاشو در 24 صفحه در کتاب درسی پدرش منتشر کرد. حالا شاید براتون سوال پیش بیاد چرا 9 سال طول کشیده؟ اون تمام این 9 سال رو مشغول ریاضیات نبود. اون علاوه بر ریاضی به دوئل و نواختن ویولون هم خیلی علاقه داشت و یه داستان جالبی در مورد دوئل و نواختن ویولونش هست که اگر دوست داشتین داستان زندگی بولیایی رو توی یک ویدیو جداگونه میگم. فارکاش بولیای پدر یانوش که از این کار پسرش خیلی هیجان زده بود این کتاب رو برای بزرگترین ریاضیدان دورانش یعنی گوس ارسال کرد. گوس دوست دوران دانشجویی پدر بولیای بود. بعد از بررسی دقیق گوس چند ماه بعد جواب اونو داد و گفت ستایش از این کارها به معنای ستایش از خودمه.
چون تمام محتوای کار تقریباً با تفکرات من مطابقه و این موضوعیه که 30 یا 35 سال گذشته ذهن منو به خودش مشغول کرده. حالا داستان چیه؟ گوس سالها قبل مسیر مشابهی مثل بولیای رو رفته بود. در سال 1824 گوس توی یک نامه خصوصی به یک از دوستاش هندسه عجیبی رو توصیف کرده بود. هندسه‌ای با غذایای متناقض و شاید برای ناآشنایان مضحک. برای مثال گوس نوشته بود که 3 زاویه یک مثلث میتونه به هر اندازه کوچیک بشه اگر فقط اضلاع به اندازه کافی بزرگ بشن. با این حال مساحت یک مثلث هرگز نمیتونه از یه حدی بیشتر بشه. به عبارت دیگه شما میتونین یه مثلثی داشته باشین که اضلاعش بی نهایت بلند باشن ولی مساحتش محدوده. شما میتونید دلیل این موضوع رو با استفاده از مدل دیسک پوانکاره مشاهده کنین که یه مثلث کوچیک در ابتدا داریم، اما وقتی اضلاعش رو بزرگ میکنیم زوایا شروع به کوچک شدن میکنن، چون تمام این خطوط دیسک رو توی زاویه 90 درجه قطع میکنن. تو همون نامه خصوصی گوس برای دوستش نوشت که تمام تلاشای من برای کشف تناقض و ناسازگاری در این هندسه بی نتیجه مونده. دقیقاً همون نتیجه‌ای که بولیای بهش رسیده بود، اینکه این هندسه کاملاً با 4 اصل اول اقلیدوس سازگاره و نمیشه ازش تناقض پیدا کرد. و اسم این هندسه جدید رو گذاشت هندسه نااقلیدوسی، اسمی که هنوز ازش استفاده میشه. این اصطلاح هندسه نااقلیدوسی یا غیر اقلیدوسی رو به هندسه هایی میگن که توشون 4 اصل اول اقلیدوس برقراره ولی اصل 5 برقرار نیست. اما چرا گوس اینا رو به صورت خصوصی برای دوستش نوشت؟ دلیل عجیبی داره. گوس از ترس تمسخر شدن یافته‌هاشو منتشر نکرد. اون زمان جامعه در برابر ایده های جدید، به خصوص همین هندسه جدید، مقاومت نشون میداد. در حالی که این تعصب در برابر وجود هندسه های متفاوت عجیبه وقتی که روی زمینی زندگی میکنیم که کرویه. در یک کره خطوط مستقیم بخشی از یک دایره بزرگن. این دایره ها بزرگترین محیط ممکن رو دارن، مثل خط استوا و یا دایره های طول جغرافیایی. اول به نظر میرسه که این خطوط دارن توی یک جهت حرکت میکنن و با همدیگه موازیان، اما وقتی امتدادشون میدیم میبینیم که همیشه در 2 نقطه به همدیگه برخورد میکنن، یک بار در یک سمت کره و یک بار دیگه در سمت مقابل اون. و این چیزی که همیشه برای 2 تا دایره بزرگ اتفاق میفته، چون هر کدوم باید بزرگترین محیط ممکن رو داشته باشن دیگه. بنابراین میتونیم بگیم که در یک کره خطوط موازی وجود نداره. گوس مدت‌ها مجذوب هندسه کروی بود و چون یه ژئودزی یا زمین سنجش بود، به طور مکرر اندازه‌گیری‌های زمین رو انجام میداد. مثلا تو سال 1820 اون یه مأموریت داشت که از پادشاهی هانوفر یه نقشه تهیه کنه. به عنوان بخش از این مأموریت اون از کوههای گوتینگن بالا رفت و با کمک افرادی که در مکان‌های دیگه مستقر بودن تونست زاویه‌های چند مثلث رو با دقت اندازه‌گیری کنه و از همین موضوع استفاده کرد برای تعیین موقعیت یک مکان نسبت به مکان دیگه. و در ادامه برای به وجود آوردن یک مرجع برای نقشه برداری و کمک به تعیین گردی زمین، زاویه‌های یک مثلث بزرگ رو که توسط 3 کوه تشکیل شده بودند به دقت اندازه‌گیری کرد. با وجود همه اینا گوس مکاتبات چندان مهربانانه‌ای با بولیای نداشت. به همین خاطر بودش که بولیای فکر میکرد که گوس قصد تضعیف اونو داره برای اینکه ایده‌هاشو بدزده. و بولیای انقدر از جوابی که گوس بهش داده بود ناامید شده بود که هرگز چیزی رو منتشر نکرد. این ناامیدی در سال 1848 به اوج خودش رسید وقتی فهمید یک ریاضیدان دیگه به اسم نیکولای لوپاچوسکی هم چندین سال قبل از اون هندسه نواقلیدوسی رو به صورت مستقل کشف کرده بود. وقتی بولیای در سال 1860 درگذشت 20,000 صفحه از دست‌نوشته‌های منتشر نشده خودش از ریاضیات رو به جا گذاشت، در حالی که نمیدونست در واقعیت گوس هم هندسه نواقلیدوسی رو کشف کرده بود و در مورد بولیای به دوستش نوشته بود که من این هندسه دان جوان بولیای رو یه نابغه درجه 1 میدونم. خب بریم یه جمع‌بندی تا اینجا داشته باشیم. تا اینجا ما یه هندسه مسطح داریم که هندسه اقلیدوسیه و یه هندسه حضلولی و یک هندسه کروی داریم که هندسه نواقلیدوسیه.
ولی بدونین که تا سال 1854 هندسه کروی رو به عنوان یه هندسه نااقلیدوسی محسوب نمی‌کردن. دلیلش هم این بودش که در یک کره خطوط نمیتونن به صورت بی‌نهایت امتداد داشته باشن و این با اصل دوم اقلیدوس مغایرت داشت. چون گفتیم دیگه در هندسه نااقلیدوسی 4 اصل اول اقلیدوس برقراره و فقط اصل پنجمه که برقرار نیست. اما تو سال 1854 ریمان یه کار مهمی رو انجام داد. ریمان اومد تغییر مهمی در تعریف اصل دوم که میگه هر خطی میتونه به صورت بی‌نهایت امتداد پیدا کنه ایجاد کرد. و این تغییر این بود که به جای لفظ بی‌نهایت از لفظ نامحدود استفاده بشه. حالا فرق این دوتا چیه؟ وقتی از نامحدود بودن یه خط میگیم یعنی اون خط بدون داشتن انتها حرکت میکنه اما طولش لزوماً بی‌نهایت نیست. یعنی فکر کنین که مثلا یه خط داره روی خودش هم حرکت میکنه. با این تعریف جدید میشه فهمید که هندسه کروی هم میتونیم به عنوان هندسه نااقلیدوسی محسوب کنیم. با تمام این حرفا به نظرت اقلیدوس در مورد اصل پنجم اشتباه کرده یا اصلا نباید اصل پنجم رو مینوشت؟ اگر اقلیدوس اصل پنجم رو نمینوشت هندسه اقلیدوسی ناقص میمون، چون اصل پنجم نقش مهمی در اثبات خیلی از قضایای هندسه اقلیدوسی داره و از اون طرف حاصل 2000 سال برای اثبات یا رد کردن اصل پنجم باعث کشف هندسه نااقلیدوسی شد. پس مسلماً اشتباه نکرده که اصل پنجم رو نوشته، ولی اقلیدوس یه اشتباه دیگه کرده بود. اشتباهش هم این بودش که اون در تعریف نقطه میگه که نقطه چیزی که هیچ جزئی نداره. داشتن جزء چیه؟ اصلا جزء یعنی چی؟ یا مثلا در مورد تعریف خط میگه که خط یه طول بدون عرض یا ضخامته. ضخامت اینجا چه معنی میده؟ چند دقیقه پیش من این تعریف‌ها رو تو ویدیو گفتم و به نظر هممونم منطقی میومد. ولی در واقع اگر تعریفی رو به استفاده از چیز دیگه ای ارائه میدیم باید بگیم اون چیز چیه. پس به اینا نباید بگیم تعریف، بلکه بهتره بهشون بگیم اصطلاحات تعریف نشده. واقعیتش هم اینه که هندسه نیازی به تعریف یه سری اصطلاحات ابتدایی مثل نقطه و خط و صفحه نداره. این روابط بینشونه که مهمه، نه تعریفشون. و همین که ذهنمون رو از وابستگی به تعاریف خلاص کنیم، جهانهای هندسی متفاوتی رو میتونیم تصور کنیم. برای مثال، خط میتونه یک دایره بزرگ باشه، صفحه میتونه یک کره باشه. میبینید به هندسه کاملا میتونیم به عنوان یه بازی نگاه کنیم که 4 اصل اول اقلیدوس حداقل قوانین مورد نیاز برای این بازیان و اصل پنجم جهانی که تو این بازی انتخاب میکنیم و مشخص میکنه. مثلا اگر انتخاب کنی هیچ خط موازی وجود نداشته باشه میری در هندسه کروی بازی میکنی. اگر انتخابت این باشه که از یک نقطه خارج از یک خط یه خط موازی بگذره پس در هندسه مسطح بازی میکنی. و اگر بیش از یک خط موازی رو انتخاب کنی در هندسه حضلولی بازی میکنی. اما ریمان تصمیم گرفت که یه قدم فراتر بره. اون میگفتش که چی میشه که به جای انتخاب یک جهان برای بازی همه اونا رو با همدیگه ترکیب کنیم. در سال 1854 ریمان توی افتتاحیه سخنرانیش ایده‌ای رو مطرح کرد که پایه‌های هندسه جدید رو بنا کرد. تو این هندسه انحنا میتونه در مکانهای مختلف متفاوت باشه. مثلا توی بخشی از این فضا تختی و مسطح باشه، توی یک بخش دیگه انحنای کمی داشته باشه و در یک بخش دیگه میتونه انحنای بسیار زیادی داشته باشه. پس هندسه‌ای که اون تصور میکرد فقط به یک فضای 2 بعدی محدود نمیشد، بلکه میتونست به 3 یا چند بعد گسترش پیدا کنه. در سال 1868 یه پیشرفت دیگه توسط ریاضیدان ایتالیایی بلترامی حاصل شد. اون ثابت کرد که هندسه حضلولی و کروی به اندازه هندسه مسطح اقلیدوس سازگارن. یعنی اگر هر گونه ناسازگاری در هندسه حضلولی یا کروی وجود داشته باشه باید در هندسه مسطح اقلیدوسی هم باشه. و تحقیقات همینطوری روی این هندسه جدید ادامه داشت و آغاز یک کار بزرگ بود. این بار فیزیکدانان هم وارد عمل شدند. فیزیکدانای بزرگی مثل اینشتین از هندسه نااقلیدوسی برای پیشرفت فیزیک مدرن استفاده کرد. همونطور که شما بهتر از من میدونین، اینشتین اومد یک بعد جدید به فضای 3 بعدی اضافه کرد و اسمشو گذاشت بعد زمان.
اون نشون داد که زمان و فضا به همدیگه پیوستن و یک ساختار 4 بعدی به اسم فضا زمان رو تشکیل میدن. اون از این ایده استفاده کرد و نشون داد جرم و انرژی ها میتونن این فضا زمان رو خم کنن. به زبان ساده فضا زمان مثل یه پارچه کشسانه که جرم ها اونو خم میکنن و این خمیدگی رفتار اجرام رو تعیین میکنه. مثلا یه جسم سنگینی مثل زمین باعث خم شدن این فضا زمان شده و این توضیح میده که چرا ایستگاه‌های فضایی به دور زمین میچرخن ولی در واقع اونا دارن مسیر مستقیم تو این فضا رو طی میکنن و مسیر مستقیم اونا به خاطر این جسم سنگینی مثل زمین که باعث خم شدن این فضا زمان شده خمیده به نظر میرسه. بعد از این دانشمندا شروع کردن به استفاده از این نظریه ها تا ببینن شکل کلی کیهان چه شکلیه. یکی از راه‌هایی که برای این کار استفاده شد بررسی تفاوت موجود بین انواع هندسه ها بود. در هندسه مسطح مجموع زوایای داخلی یک مثلث 180 درجه است. اما در هندسه کروی این مجموع بیشتر از 180 درجه میشه و در هندسه حضلولی این مجموع کمتر از 180 درجه است. بنابراین اگر بتونیم بزرگترین مثلث رو توی کیهان پیدا کنیم و زوایای اونو اندازه گیری کنیم میتونیم شکل کلی کیهان رو مشخص کنیم. یادتونه دقیقاً همون کاری که گوس میخواست 200 سال پیش انجام بده. اون تلاش کرد که یک مثلث بزرگ رو روی زمین پیدا کنه ولی مشکل اینجا بود که مثلثی که اون پیدا کرد در ابعاد عظیم کیهان بسیار کوچکه. مثلا تصور کنین شما یه مثلث کوچیک روی یک بادکنک میکشید. تا موقعی که این مثلث کوچیکه مجموع زوایای داخلیش 180 درجه است. بعد فقط زمانی مجموع این زاویه‌ها تغییر میکنن که مثلث رو قد بزرگ بکشید که اثرات خمیدگی بادکنک روش بیاد. اون موقع هستش که مجموع زوایای داخلیش بیش از 180 درجه میشه. حالا دوباره اینجا فیزیکدانا باید میرفتن دنبال بزرگترین مثلثی که توی کیهان وجود داره. پس دانشمندا باید میرفتن دنبال چیزی که بتونه تا جای ممکن نقاط دوردست کیهان رو نشون بده. مثل نگاه کردن به گذشته میمونه. این نگاه عمیق به گذشته اونا رو به اولین تابش‌های ریزموج پس زمینه کیهانی یا به اختصار CMB رسوند. این تابش تصویری از کیهان در زمانی که فقط 380,000 سال داشتش رو فراهم میکنه. با استفاده از این تابش دانشمندا تونستن بزرگترین مثلث کیهان رو تعریف کنن و از این طریق نوع هندسه کیهان رو مشخص کنن. و فکر میکنین نتیجه چی بود؟ دانشمندا تقریباً قطعی گفتن که جهانی که ما در اون زندگی میکنیم مسطحه و این نتیجه شگفت‌انگیز نشون میده که جهان ما با همه پیچیدگی‌هاش به طرز جالبی ساده و مسطحه و شکل کلی کیهان با هندسه اقلیدوسی سازگاره، در حالی که در جزئیات پر از نواحی هستش که در اونها هندسه نااقلیدوسی حاکمه. ممنونم که ویدیو رو تا آخر نگاه کردین. با لایک کردن و کامنت گذاشتن میتونید بهم انگیزه بدین برای ساخت ویدیوهای بیشتر. منابع ویدیو رو داخل دیسکریپشن قرار میدم. در ضمن انیمیشن های 3 بعدی که توی ویدیو میبینین رو از سایت جوجبرا درآوردم. یادتون نره که برنده چند هفته پیش رو انتهای ویدیو اعلام کردم.